این از کتب علمی، بحث‌های علمی پیدا میشه، روشنه که گاهی فقیه نسبت به یه مسئله روشن نیست براش احتیاط میکنه. وقت اینجا میشه رجوع کرد به فتوای فقیه دیگه. گاهی فقیه در حد فتوا رو مسئله روشنه براش، فقط به خاطری که مشهور نگفتن، به خاطر اینکه مثلا یه جهاتی هست تورعاً از باب ورع احتیاط در فتوا نمیده، میگه احتیاط. اینجا در حکم فتواست، این احتیاط نمیشه رجوع کرد. اینو تو کتب علمی هم دارن. اینا مستحبات که گیری نداره، واجب الزامی نیست، بخواد انجام بده بخواد نده.